من فرح پهلوی این روزها در سالهای پایانی عمر و درگیر بیماری هستم. به دلیل واکنش و حساسیت دارویی در بیمارستان بستری شده‌ام و نمی‌دانم چه اندازه فرصت برایم باقی مانده است. به همین خاطر تصمیم گرفتم پیش از آنکه دیر شود وصیت و سخنانی را خطاب به ایران و مردم سرزمینم بیان کنم. حرف‌هایی از دل که شنیدنشان شاید قلب هر ایرانی را به درد آورد. امیدوارم دیگه این روز خواهد رسید، همونجور که میگم نور بر تاریکی پیروز خواهد شد و ایران از خاکستر خود برخواهد. خوب باشین، همینجور این روحیه مثبت رو نگه داریم. باریکلا. شهبانو فرح آنقدر ایران و مردم ایران را دوست دارند که با وجود تمام بی‌وفایی‌هایی که دیدند نمی‌توانند عشق خود را نسبت به سرزمینشان پنهان کنند. ایشان در بستر بیماری قرار دارند و متنی را در قالب وصیت‌نامه مطرح کردند که دل بسیاری از دوستدارانشان را به درد آورده است. ایشان گفتند: من عاشق کشورم ایران هستم. سالهاست آرزو دارم دوباره به کشورم بازگردم و یک بار دیگر در کوچه پس کوچه های نیاوران قدم بزنم. دلم می‌خواهد در میان جمعیت و در کنار مردم باشم. از حالشان باخبر شوم و از نزدیک با آنها ارتباط داشته باشم. آرزو دارم دوباره بوی مهر و محبت را در همان کوچه ها احساس کنم. درست است که در اینجا، در آمریکا و اروپا، امکانات بسیار بیشتر و همه چیز زیباتر و پیشرفته تر است. شاید امکانات اینجا از داخل ایران بیشتر باشد، اما هرچه باشد اینجا خانه ما نیست. نمیخواهم منفی باف باشم، اما بی اختیار باید بگویم که به فکر همین مردم هستم. مردمی که بسیاری از آنها در ایرانی که ما داشتیم امروز با مشکلات فراوان و حتی گرسنگی دست و پنجه نرم می‌کنند. حتی اگر اینجا بهشت باشد، نباید فراموش کنیم که خانه ما ایرانی‌ها ایران عزیزمان است. شاید برایتان جالب باشد بدانید زمانی که علیه ما شعار می‌دادند و سنگ‌هایی را به داخل کاخ پرتاب می‌کردند، روزی شاهد بودم که خدمتکاران سنگ‌ها را جمع می‌کردند. من چند عدد از آن سنگ‌ها را از آنها گرفتم و به عنوان یادگار با خود آوردم. شاید باور کردنش برایتان سخت باشد، اما با شنیدن هر یک از آن شعارها احساس می‌کردم گویی بخشی از بدنم از کار می‌افتد. حاضر بودم هر کاری انجام دهم تا آن شعارها خاموش شوند. حاضر بودم هر کاری کنم تا آن صداها به گوش بچه‌ها و پادشاه نرسد. من آرزو دارم در همان خاک پاک خودم دفن شوم، جایی که در آن متولد شدم، عاشق شدم و فرزندانم را به دنیا آوردم. آنجا خاک من است. من و همسرم هر روز و هر لحظه به ایران و ایرانی بودنمان افتخار می‌کردیم. ما آرزو داشتیم ایران را آباد کنیم. یکی از برنامه‌های اصلی خود من ایجاد رفاه برای زنان سرزمینم بود. در بسیاری از سفرهایی که به مناطق محروم ایران داشتم، از بانوان با تجربه چیزهای زیادی آموختم. می‌دیدم که آنها چقدر تلاش می‌کنند و چگونه در زندگی همسر و فرزندانشان تأثیر بسیار زیادی دارند. اما متاسفانه زحمات و فداکاری‌هایشان نادیده گرفته می‌شد. به همین دلیل برنامه‌های زیادی در ذهن داشتم. در نظر داشتم بنیاد تمدن و بنیاد فرهنگ را ایجاد کنم تا زنان و مردان در سراسر دنیا بتوانند در آن حضور داشته باشند. ما می‌خواستیم تبادل فرهنگی ایجاد کنیم تا زنان و مردان ایرانی در نقاط دورافتاده و محروم بتوانند از این امکانات و تجربیات استفاده مثبت کنند. همه باید آموزش می‌دیدند. همچنین در نظر داشتم برای زنان خانه‌دار حقوقی دائمی در نظر گرفته و به آنها پرداخت شود. می‌خواستم برای آموزش و بهداشت زنان و کودکان برنامه‌های بزرگ و جامعی ایجاد شود. اما متاسفانه به بنبست رسیدیم. همه چیز از دست رفت و زحمات تمام آن سالها برباد رفت. فرهنگ و هنر ایران اهمیت بسیار زیادی دارد و حتی افرادی که عقاید سیاسی متفاوتی دارند باید بدانند که هنر برای زنده ماندن ایران، حفظ هویت ایرانی و یکپارچه ماندن مردم ایران اهمیت فراوانی دارد.
در نهایت انقلاب اتفاق افتاد و ما مجبور شدیم آن خاک مقدس را ترک کنیم. یکی از عجیب‌ترین اتفاقات آن روزها زمانی بود که همسرم قصد داشت به آمریکا برود. همان آمریکایی‌هایی که زمانی طرفدار او بودند، مانع ورودش شدند. یکی از دلایل اصلی تنفر آمریکایی‌ها از پادشاه این بود که او واقعاً و از صمیم قلب عاشق خاک ایران و مردم ایران بود. او خاک، وطن و مردمش را با هیچ قیمتی نمی‌فروخت و هیچگاه نمی‌خواست منافع ایران و ایرانیان به خطر بیفتد. به همین دلیل بود که آنها به راحتی محمدرضاشاه پهلوی را کنار گذاشتند. آنها سالها بود که از شاه ایران احساس خطر می‌کردند و نقشه‌های زیادی برای حذف او کشیده بودند. حتی دستور داده بودند که به هیچ عنوان محمدرضاشاه و خانواده‌اش را به کشور خود راه ندهند و اگر کسی قصد داشت به شاه ایران کمک کند یا او را به کشورش دعوت کند، با او به بدترین شکل برخورد خواهد شد. در واقع از همین جا بود که پادشاه بسیار ضعیف و شوکه شد. در آن روزها پادشاه در اوج ناراحتی و بیماری قرار داشت، اما بیماری خود را سالها از مردم ایران پنهان کرده بود. او در تمام آن روزهای سخت همچنان به فکر خانواده و مردمش بود. اصلا نمیخواست ما از نظر روحی ضعیف شویم. البته پس از آنکه انور سادات با فروتنی و خوشقلبی از ما دعوت کرد که به کشورش برویم، همه چیز تغییر کرد. ما متوجه شدیم که نباید امید خود را از دست بدهیم. اما پس از رفتن به قاهره، شرایط همسرم هر روز بدتر میشد. با این حال، او تا آخرین ساعات زندگیش به فکر خانواده و ایران بود. حتی در آخرین ساعات زندگی رو به ما کرد و گفت دور تخت و کنار من باشید. من میخواهم بگویم که باید همیشه کنار هم باشید و با یکدیگر متحد بمانید. شما باید همیشه به کشور خودتان ایران افتخار کنید. مطمئن باشید که روزی همه حقایق آشکار خواهد شد. آرزوی اعلیحضرت این بود که بار دیگر ایران را ببینند، اما هیچگاه به این آرزو نرسیدند. او چشم از جهان فرو بست و حتی در کشوری که به اندازه تمام دنیا میپرستید، به اندازه یک آرامگاه نیز جایی نداشت. من اکنون در دوران پیری و بیماری هستم. میخواهم وصیت خود را اعلام کنم و بگویم که من نیز آرزو داشتم یک بار دیگر کشورم ایران را ببینم. اما حالا که امکان آن وجود ندارد، دلم میخواهد وصیت کنم که اگر پس از مرگ من چنین امکانی فراهم شد، مرا در خاک وطنم دفن کنید. من از نسل 57 دلخور هستم، اما سالهاست که آنها را بخشیدم. وقتی نسل جدید نزد من میآیند، احساس مادری را دارم که فرزندانش با بیرحمی او را از خانه بیرون کردند. اما حالا نوه‌هایشان همچنان او را دوست دارند و چشم انتظار بازگشتش هستند. زمانی که از ایران خارج شدیم، برای ما روز عزا بود. همه احساس می‌کردیم که ما را از مادرمان جدا کرده‌اند. آن حس تلخ و آن بغض سنگین را هرگز فراموش نمی‌کنم. اگر خداوند به من عمر بیشتری بدهد، دوباره به ایران باز خواهم گشت. اما اگر زنده نبودم، مطمئن باشید که پایان شب سیاه سپیدی است و نور بر تاریکی پیروز است و ایران از خاکستر خود دوباره برخواهد خاست. دوستان عزیز، اگه تا الان عضو کانال نشدین، لطفاً از پایین همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای جدید رو مشاهده می‌کنید.